دوش سودای رخش گفتم ز سر بیرون کنم، گفت کو زنجیر تا تدبیر این مجنون کنم. قامتش را سرو گفتم، سر کشید از من به خشم. دوستان از راست میرنجد نگارم، چون کنم؟ نکته ناسنجیده گفتم، دلبرا معذور دار، عشوه‌ای فرمای تا من طبع را موزون کنم. زرد رویی میکشم زان طبع نازک بیگناه، ساقیا جامی بده تا چهره را گلگون کنم. ای نسیم منزل لیلی، خدا را تا به کی ربع را برهم زنم، اطلال را جیحون کنم. من که ره بردم به گنج حسن بی پایان دوست، 100 گدای همچو خود را بعد از این قارون کنم. ای مه صاحب قران از بنده حافظ یاد کن، تا دعای دولت آن حسن روزافزون کنم.